اسمت طالبی کلخوران، همسر مجید سیمیاری و خواهر عادل طالبی. مجید سیمیاری عضو راه کارگر بود و سال 64 دستگیر شد همراه با برادرم عادل طالبی. عادلم عضو راه کارگر بود، حکم ابد مجید گرفته بود، عادل برادرم 10 سال گرفته بود. آخرین ملاقات ما اوایل تیر ماه بود، مجید رو رفتم ملاقات دادم. اون موقع مثل اینکه اوین هنوز ابلاغ نشده بود که ملاقات قطع بشه، منتها اعدام ها شروع شده بوده. رحیم حاطف اون روز اعدام شده بود، حالا چند روز قبلش که من رفتم. فریده وقتی دیدم جیغ داد میکشه ملاقات نداشتش، که بعد از فریده من رفتم ملاقات، از مجید پرسیدم چون هم بند بودم. مجید خودش فقط متأثر از اعدام رحیم بود و اینا. من گفتم شماها رم میکنن، یعنی به دست اشاره کردم شماها رم میکنن اعدام. گفت نه، دیوونه نشد، اصلا این کار نمیشه، ما حکم گرفتیم. یعنی اینو تأکید کرد، گفت نه اصلا خودت یعنی به هیچ وقت. من گفتم نه، من میدونم، چون نماز جمعه اردبیلی اومده بود سخنرانی کرده بود، به یه نوعی اشاره کرده بود که بعد عملیات مرصاد که فروغ جاویدان اصطلاحش هستش، اون پیش اومده بود و ما نگران بودیم از این وضعیت، خیلی نگران بودیم، چون میدونستیم فضای بیرون جنگ تموم شده بود، خمینی به یه نوعی تسلیم شده بود. من باز میگویم که قبول این مسئله برای من از زهر کشنده تر است، ولی راضی به رضای خدایم. ما دیگه دیدیم وقتی ملاقات ها قطع شده، هر دوتا زندان بزرگ ایران، حالا زندان های دیگه هم بودش و اینا، ملاقات ها قطع شده، با خانواده ها قرار گذاشتیم. جلوی مجلس سنا رفتیم، دفتر رفسنجانی بود، نامه دادیم. دفتر نخست وزیری رفتیم که موسوی اون موقع نخست وزیر بود. اونجا ما رو بیرون کردن از دفتر، گفتن حق ندارین اینجا، ما اجازه نداریم شما رو راه بدیم. که ما پافشاری کردیم با مادرای و مادرهایی بود، مادر سرحدی بود، چند نفر دیگه هم بودیم دیگه، تقریبا 10 نفری می شده. مادر خودم هم بود و اینا. تو دفتر نخست وزیری بعد از اصرارهایی که ما کردیم، دوباره گفتن که حالا که اینجوری نامه بدیم. نامه نوشتیم، امضا کردیم، البته بیرون از محوطه ما رو این کار رو کردیم، تو خیابون نشستیم، یعنی نامه رو نوشتیم دادیم دفتر نخست وزیری که ما خانواده های زندانیان سیاسی هستیم، قطع ملاقات شدیم، یه عده اعدام شده، یه جوابی از شما ها میخواییم، یه کاری بکنیم که جلو اعدام ها گرفته بشه. میدونستیم دارن اعدام میکنن. 15 نفر اینطوری ها بودیم، امضا کردیم زیرش و این نامه رو. ما بردیم اینو دفتر همین نخست وزیری، یه آقایی در اومد اینو دریافت کرد و بهش از ما سوال کرد که خانواده شما، نه ما گفتیم که ما خانواده زندانی و سیاسی چپ هستیم، فهمید از نامه فهمید. گفتش دقیقا این جمله رو گفت، با بچه های چپ کاری ندارن، فقط مجاهده رو، یعنی خبر داشتن اعدام داره میشه، مجاهده رو اعدام میکنن. بعد از اون جلوی مجلس شورای ملی که تو بهارستانه، اونجا رو حدوداً 50 نفر از خانواده ها شدیم، قرار گذاشتیم که تحصن بکنیم از سر اونجا جلو. ولی اینقدر اینا با ما برخورد سختی کردن، یعنی به صورت یورش آوردن. اولش گفتن بریم پراکندشیم که نکردیم. بعدش دیگه به صورت سپاه یا کسایی که اونجا بودن اومدن به صورت پرخاشگرانه، حالا نمیشه گفت کاملا زد و خورده آنچنانی شد، ولی هم یورش آوردن که خانواده ها، خب طبیعتا مادرها بیشتر
سن سالدارم بودن پراکنده شدیم. دادسرام تحصن کرده ما تو قطع ملاقات. دادسرا حدوداً 40 نفر 50 نفر بازم اونجا بودیم. قرارمون اون بود ما به هیچ وجه از اونجا جم نخوریم، تحصن شبانه روزی داشته باشیم تا جواب بدن تو دادگستری به ما. که اونجا نشستیم تو روز صحنه پایین، طبقه پایین دادگستری. بعد 3-4 نفر اومدن گفتن که برای چی هستین، و گفتیم توضیح دادیم که کی هستیم، خانواده های زندانیز داریم، بچه ها رو قطع ملاقات کردن، اعدام میکنن، ما میخواییم که اینجا تعصب میکنیم، ما نمیریم اینجا. بعد اونا گفتن باید برین، و خلاصه با درگیری لفظی و اینا نتونستن ما رو از جا بلند کنن. تا عصر اینا کاری با ما نداشتن، ما اونجا نشستیم. برای غروب دیگه جدی جدی گفتن که باید اینجا رو خالی بکنین، درارا میخواییم ببرن. درخواست ما این بود که رسیدگی بکنین. مادرها میگفتن که دادمون رو اینجا میخواییم گسترش بدیم. چجور دادسرایی هستین که نمیخواییم کارهای ما رسیدگی بکنین، که اونجا نامه نوشتیم. ولی عملا خانواده ها مایوس شدن، چون هیچ کس جوابگو نبود و اینا، و به صورت حادی هم ترسوندن مادر رو. فکر میکردن که اگه تعصب بکنن اعدامشون میکنن، یعنی نگران این وضعیت بودن. میگفتن اگه ما رو دستگیر بکنن نکنه برای بچه هامون بد بشه، بعد اون موقع اعدام بکنن. یعنی نگرانی از این زاویه بود. فقط تونستیم 2 تا نامه نوشتیم اونجا، دوباره امضا شد، دادیم بالا، گفتم فلان دفتر ببریم ببینم، دادیم. دیگه غروب ساعت 7 اینطوری ها بود پراکنده شدیم. بعد تصمیم گرفتیم بریم قم پیش آقای منتظری. شنیدیم که آقای منتظری مخالفت کرد و اینا یک کارایی بکنه. البته اون موقع خب اعدام ها رو ما تا حدودی میدونستیم که اعدام شده، چون 4 تا هم از بچه های اکثریت رو اعدام کرده بودن، انوشان لطفی و اسماشون رو دیگه شما میدونی. رفتیم بیشه، یعنی روز قبلش شنیدیم که یه گروهی از خانواده ها با اتوبوس گرفتن، با اتوبوس همشون با یه اتوبوس بودن، دستگیر کردنشون، برگردوندن تو یکی از این کمیته های راه قم. دیگه ما تصمیم گرفتیم چند نفر بریم تو خود ترمینال قم همدیگر رو پیدا کنیم، که ما 2 نفر 2 نفر شدیم، حدوداً 10-15 نفر شدیم تو خود ترمینال قم. قرارمون رو هماهنگ کردیم، رفتیم جلوی خونه آقای منتظری. اون روزی که ما رفتیم درست تیراندازی شده بوده، به خونه آقای منتظری حمله کرده بودن، قشنگ تیراندازی ها مشخص بود جاش. این یکی از نگهباناش اومد، گفتیم ما خانواده های زندانی های سیاسی هستیم، میخوایم که با آقای منتظری حضورم ملاقات کنیم. اون رفتش، رئیس دفترش اومد، گفت ببینید الان وضعیت خیلی استثنایی هستش، ما نمیتونیم حضوراً شماها رو ببریم، میخواییم یه نامه بنویسیم، ما نامه رو به آقای منتظری میرسونیم. اومدش گفت باشی، یه پدر، یکی از پدرها، یکی از مادرها میتونن بیان تو. که اینا رفتن تو، دوباره به جز اینکه نامه رو دادن، کلی هم راجع به وضعیت زندان و اعدام ها گزارش داده بودن. که ما برگشتیم دیگه دستمون از همه جا بریده شده بود، که هیچ ارگانی کمک، هیچ کمکی راجع به این مسئله به ما نمیکنه. اینجوری نبود که همش میگم ما خبر نداشتیم. بالاخره از یک کانالایی میدونستن که چه اتفاقی میفته. در واقع خبر اعدام ها از آذر ماه به ما ابلاغ شد. مجید و زنگ زده بودن، شماره تلفن همسایه‌مون هم داده بودیم بهشون. اون موقع تلفن کرده بودن که
بیان بیان فلان کمیته، من نمیدونست که مادرم اینا. خوب به خاطر اینکه من نگران من بودم، گفتم باید به خانوادش خبر بدیم، به برادراش، اونا برن ساکشو بگیرن، که اون موقع دیگه خانوادش اومد رفت ساکشو گیره. وقتی ساکو داده بودن دیگه هیچ نشانی از مجید به ما ندادن، یعنی کجا خاک کردن، به چه دلیل اعدام کردن، چه جوری بوده، اصلا هیچ ایم و اشاره‌ای به ما نکردن. یک هفته بعد به ما گفتن که همونجا تو اوین گفتن که عادل رو اعدام کردیم، ساکشو برین از فلان کمیته بگیریم، که برگشتیم ما. مادرم بعد از خبر عادلم دوبار سکته پشت سر هم کرد، یعنی خیلی براش سنگین بود. جسدی به ما تحویل ندادن. مراسم گرفته بود مادر میرشکاری، البته خود رژیمم میدونه که ما مراسم میگیریم. مثلا مادر میرشکاری خاک سفید بود اون موقع خونش، اونجا مراسم گرفته بود برای بچه هاش، ملاقات دو برنامه اون شرکت کرده بودم، که اونجا گفتن که چیزه خاوران دیروز رفتن یه دست خانواده ها، دو تا کانال دیگه هم هستش و اینا، مثل اینکه اعدامی ها رو آوردن اونجا، که من اونجا خاوران رو قبلا میدونستم ولی اصلا نرفته بودم، اونجا قرار گذاشتیم فرداش بریم خاوران. پنجشنبه ها می رفتن دیگه خانواده ها اونجا، جسد دیده شده بود، گفتن که بچه ها رو همینطوری خاک کردن، اصلا روشون خاک نیفت، یعنی کامل نیستش و اینا، که ما فرداش رفتیم، خود من اصلا پارچه هایی که پیچیده شده بود، مادرم هم بودش، مادرم هم بودم، خودمونم دیدیم که انقدر سطحی بود که کاملا مشخص بود. یه دست فقط دیدیم با لباس پارچه مانند، ملافه مانند، خیلی سطحی بود. خیلی مراسمایی که میذاشتیم، برنامه هایی هم تهیه در نظر میگرفتیم. تو اون مراسم مثلا قرار مراسم های بعدی رو میذاشتیم که چجوری هستش، به اضافه اینکه برنامه خاصی که میتونیستیم برای حرکت هامون داشته باشیم. طبق گفته های جمعمون ما قرار گذاشتیم که یه جای عمومی که رسانه‌ای باشه، یعنی عقلمون به اینجا رسید. رفتیم جلوی رادیو تلویزیون، اونجا گفتیم که ما اونجا رو بریم که لاقل از نظر رسانه‌ای مثلا نیه. بعد حدوداً 60-70 نفر از خانواده ها شدیم، ردیف وایستادیم بغل دیوار همون ساختمان رادیو، اونجا وایستادیم، هر کی می اومد میپرسید چه خبر شده چیه، میگفتیم ما خانواده های زندانی هستیم، اعدام کردن، اومدیم اعتراضمون رو نشون بدیم که اونجا حمله کردن به ما. یه کمیته بازار داره خیلی معروف بود، اومدن گفتن سریع اینجا را باید چیز بکنی، خالی بکنی، فهمیدن که ما، چون ما میگفتیم، به مردم میگفتیم که اینجوری هستش. شنیدیم که یه گروهی از خارج اومده که هیئت حقوق بشری هستش، قرار شده که هم با خانواده ملاقات بکنه، هم با بره خاوران، همین که تو دفترش نشست بکنه. بعد ما قرار گذاشتیم که حالا که اینجوریه بریم دفترش تحصن بکنیم، میدون آرژانتین، دفتر حقوق بشر اونجا بودش. رفتیم اونجا، حدوداً 200-300 شاید هم بیشتر،
خود رژیمم یه تعدادی برای خودش آورده بود، یعنی دو قسمت بودیم، یه طرف خانواده ها بودن، یه طرف رژیمی ها بودن. چون ما اول صبح رفته بودیم در دم در اصلی رو گرفته بودیم که این گالندوپر یا گروه در میان نامه هامونو بدیم. نامه ها همه اون کسایی که من میشناختم لااقل نامه نوشتیم، عکس بچه ها رو گذاشتیم که اعدامی هستش، تو اوین بوده، گوهردش بوده، کی بوده، با سند و مدرک اینا رو جمع کردیم که تحویل هیئت حقوق بشری بدیم. درشو بستیم، بسته بود، ما در جلو در نشستیم. من جزو اونایی بودم که زنجیر گرفته بودیم که اینا حمله نکنن، اذیت کنن مادر و اینا رو. یه تعدادی به جز منم هم همینطور زنجیری گرفته بودیم. نامه هامونو نمیدونم چجوری شد دست خود رژیم افتاد. حالا این نامه به چه شکل دست رژیم افتاد؟ دست یه مادر جمع کردیم بدیم تو، یا نفر در میاد بدیم به یه فرد خارجی. دهنمکی با پلاکارت‌های آنچنانی حمله میکرد به ما که میگفتش که شما ترور کردین بچه‌هایی که مجاهدین ترور کرده بودن، آن نکرده بودن، عکسای اونا رو برداشته بودن. سه روز ما اونجا هر روز صبح میرفتیم. حالا این نامه ها سر از اوین در آورد. بعد حالا خانواده ها رو اوین خواست که بیاین جوابگوی این نامه ها باشین. تک تک ما رو. مادر من خیلی اون رو سرج کشید. برای اولین بار بازجویی میکردن. دوبار خودش سکته کرده بود. نامه رو به ما اومد که من و مادرم رو خواسته بودن. دوتایی تو معرفی کن خودتون رو اوین. که ما رفتیم، مادرهای دیگرم خواسته بودن، اونا رو تک تک دیگه هر روز یکی موندن. که من اون دفتر گفتم که من مادرم اجازه نمیدن بره بالا بازجویی. یا باید بازجو بیاد اینجا یا نمیذارم. مادر من سکته کرده دوبار، به اندازه کافی ضربه دیده، اگه اونجا بره مرگش، بمیره مسئول شماست. اینا گفتن نمیشه، ای بالا زنگ میزدن، اونا میگفتن باید بفرستیم. گفتن من بمیرم هم نمیذارم مادرم بره اون بالا. تقریبا 5-6 ساعت درگیر این مسئله بودن. چندین بار اینا بالا تلفن زدن دادیاری، ولی بازجو اومد. اول مادرمو برد تو، خیلی بهش توهین کرده بودم. اصلا در اومد و از اونجا مثل یه کوره آتش بیچاره. بعد از اون من رفتم نامه ها رو نشون دادم، گفتم من چه میدونم، مگه فقط خانواده ها خبر دارن از این اعدام ها؟ همه خبر دارن، همه دوست و آشنا، فک فامیل، هزار تا از این نامه ها رو ما همه جا دادیم. خلاصه اونجا یه سری باز دوباره گفت تو رو میاریم اعدامت میکنه، از این حرفایی که تو همه برنامه ها میگفتن. خاوران رو میخوام یه جایگاه سمبولیک برای همیشه تاریخ ایران حفظ بکنه، مثل آرامگاه روزا لوکزامبورگ میخوام باشه. امیدوارم مثل سنگ روزا لوکزامبورگ یک سنگ ایستاده، چون بچه ما ایستاده از بین رفتن، هرگز سر تعظیم نکردن.